سلام دوستای گلم، امیدوارم هر کجای این دنیا که باشین حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه یک کیک خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. این کیک رو من درست کردم، من اختراعش کردم و خیلی هم خوشمزه است و ترد و اینجوری مشته. خیلی هم کیک خوبیه و این کیک رو همه دوستام خیلی دوستش دارن. همیشه هر وقت میام پیشم یا مثلا من میرم خونهشون یا سر کارم همیشه میگن تا این کیک مخصوص تو درست کن. اوکی، حالا الان بریم که بهتون بگم چه چیزایی لازم داریم. من به هیچ وجه کیک رو با کره و شیر استفاده نمی کنم و شاید مثلا یه چند تا از کیک ها هست، مثلا کیک شکلاتی رو باید حتما شیر استفاده کنیم، ولی من هیچ وقت برای کیکام استفاده نمی کنم. من این کیک رو با روغن استفاده می کنم که اگه دقت کرده باشین، اگر کیک رو با کره درست کنین بعد از یکی دو روز اگه بمونه مثل که حالت مثلا کهنه‌ای میشه، اینجوری سفت میشه، به هم میچسبه. ولی اگر با روغن درست کنین هیچ وقت اون تا لحظه آخر یعنی تیکه آخری هم که میخورین همونجوری ترد و خوشمزه میمونه، مثل این تازه. ما به مقداری لازم یعنی نصف قاشق چای خوری نمک احتیاج داریم، نصف قاشق چای خوری بیکینگ سودا احتیاج داریم، 2 تا قاشق چای خوری بیکینگ پاودر احتیاج داریم و 1 قاشق هم وانیل احتیاج داریم. 4 تا تخم مرغ، 1 دونه کاپ که این کاپ اندازه اینه. من خیلی هاشو مثلا ماست ریختم و یه مقداری هم ساور کریم ریختم، یا میتونین نصفشو ماست بریزین نصفشو ساور کریم یا همشو ماست، فرقی نمیکنه. من کیکامو خیلی دوست ندارم شیرین باشه، یه دونه کاپ بیشتر شکر نمیریزم، ولی اگه شما کیک و شیرین تر دوست دارین میتونین یه دونه و نصفی کاپ استفاده کنین. من امروز 2 تا سیب کوچولو زرد رنگو خیلی خوشمزه میشه، حتی پوستش هم من نکندم، اونو کوچولو کوچولوش کردم، کات کاتش کردم، با سینمون که میشه دارچین اونو مخلوطش میکنم، وسطاش میریزم و 3 تا کاپ 3 تا 3 تا و نصفی حالا که درست میکنم مثلا میبینم، چون بعضی موقع تخم مرغ بزرگتر و کمتر میشه، احتیاج داریم مثلا یه خورده این آردمون بیشتر باشه. حالا طرز تهیه آردمون هم که میخوایم بریزیم و میجر کنیم اونم بهتون نشون میدم. الان بریم که من تخم مرغامو با وانیلمو میذارم که مخلوط بشه. اینم وانیلمون رو میریزیم. اینو میریزیم و حدود 3-4 دقیقه این باید خوب مخلوط بشه. بعد که تخم مرغمون مخلوط شد ما شکر رو بهش اضافه میکنیم، دوباره 2-3 دقیقه هم میزنیم تا خوب مخلوط بشه. الان من میرم که ماستم رو بریزم. دوباره میذارم، یکی 2 دقیقه هم 1 دقیقه هم اینو مخلوط میکنیم. الان روغن مایه و یه مقدار که روغن زیتونم اضافه کردم اونم میریزم توش، مخلوطش میکنیم. الان من میرم که این بیکینگ پودر، بیکینگ سودا و نمک رو ریختم. الان میخوام بهتون نشون بدم من چند سال پیش که یه کلاسی رفته بودم، یه خانومی که آموزش میداد، آشپز بود، همونجا کلاس گذاشته بود، بهمون یاد داد که هیچ وقت آردو که اولین که میگیرین هیچ وقت آردو از توی همیشه آردو از توی پاکتی که میگیریم چون فشردهش همیشه باید باز کنیم بذاریم که این پفش بیاد بالا. هیچ وقت هم آردو اینجوری مثلا یه پاکت نذارین چون فشرده میشه. حتما هر وقت میخواین اندازه بگیرین آردو با قاشق میریزیم تا ته
وقتی ریختین یه تپش میکنیم و صافش میکنیم. این میشه 1 کاپ. دوباره میریزیم. من برای این از 2 تا شروع میکنم، ولی most probably همون 3 تا رو ما لازم داریم. دوباره یه تپش میکنم و صافش میکنم، میریزم. الان حتما یک بار اینو الک کنین، خیلی خوبه. بهتره که اینو الکش کنیم. میرم که اینو روشن میکنم و کم کم اینو بهش اضافه میکنم. وسطاشم یه دونه اینو بازش کنید، دورش رو تمیز کنید. من دوباره میرم که 1 دونه کاپم بریزم که همون میشه 3 تا کاپ. الان من اینو استفاده میکنم برای امروز. اسپری میکنم. الان یک مقدار، یعنی خیلی زیادی، من سینمن رو خیلی دوست دارم، پر میریزیم. با سیب مخلوطش میکنیم. کمه چی که آغشته شد این آماده است. الان میرم که این مواد کیکمو یه دونم زیر رو میکنم. یه مقدارشو میریزم. سیبامو میریزم وسطش. و دوباره مواد ما بقیمونم میریزیم روش. That's it. درست کردنش آسون و راحت بود. بچه ها اینو درست کنین، این رسیپی رو درست کنین، واقعا خوشتون میاد و میبینین که تا تیکه آخرش هم که شما میخورین همونجور تازه و خوشمزه میمونه. این کیک میره تو فر درجه 350 فارنهایت، 180 یا 170 سانتیگراد، یه چیز حدود 1 ساعت. چک کنیم 55 دقیقه تا 1 ساعت. همیشه من میگم فرا با هم دیگه درجه هاشون فرق میکنه. برای من شاید اگه 1 ساعت باشه، برای بعضیا ممکنه 1 ساعت و 10 دقیقه باشه، بعضیا شاید مثلا همون 50 دقیقه. بعد از مثلا 55 دقیقه اینا چک کنین، یه دونه دندون بذارین توش. اگه دیدین تمیز در اومد بدونین که درست شده است، اگه نه بذارین زیادتر بمونه. من کیکمو دوست دارم یه خورده برشته تر باشه و اینا، یه خورده بیشتر میذارم، ولی همیشه چک میکنم. الان این فکر کنم کیکش یه خورده بزرگه، مثلا حدود 55 دقیقه تا 1 ساعت طول میکشه. حالا من میرم اینو میذارم تو فر، بعد درش میارم بهتون نشون میدم. هوپفولی بچه‌ها اینو درستش کنین و خوشتون بیاد و با کافی و چای
لذتش رو ببرین. Let's go!